ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین شنونده های ارجمند آغاز داستان پادشاهی خسرو پرویز را شنیدند. گفتیم که مهتران درگاه گستهم و بیندوی و آذرگشسپ نزد خسرو از خشم پدر فرار کرده کس فرستادند و او را به ایران آورده تاج شاهی بر سرش نهادند. مردم شاه نو را خوش پذیرفت و او از باب عدل و داد با بزرگان درگاه سخنها گفت. سپس به زیارت پدر رسید و از او عذر پرسید. در این میان بهرام چوبینه از کور کرده شدن هرمزشاه آگاهی یافت و به جنگ خسرو پرویز شتافت. آن دو تن در میدان رزم با هم رسیدند و آنچه گفتند و شنیدند موضوع گفتار امروزه امان خواهد بود که از زبان نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، صباحت قاسم و کمینه خواهید شنود. چو بشنود خسرو بپیمود راه، خرامان بیامد به پیش سپاه. بپرسید بهرام یل را ز دور، همی جست هنگامه رزم سور. به بهرام گفت ای سرافراز مرد، چگونه است کارت به دشت نبرد؟ تو درگاه را همچو پیرایه‌ای، همان تخت و دیهیم را مایه‌ای. ستونی سپاهی به هنگام رزم، چو شمع درفشان بوی روز بزم. جهانجوی گردی و یزدان پرست، مدارا دارنده باز از تو دست. سگالیدم روزگاری تو را، به خوبی بسیچیده کاری تو را. تو را با سپاهی تو مهمان کنم، ز دیدار تو رامش جان کنم. سپهدار ایران خوانم به داد، کنم آفریننده را بر تو یاد. سخنهاش بشنید بهرام گرد، اینان ابلخی مشک دم را سپرد. هم از پشت آن باره بردش نماز، همی بود پیشش زمان دراز. چنین داد پاسخ
پس ابلق سوار که من خرمم شاد و به روزگار. تو را روزگار بزرگی مباد، نه به داد دانی ز شاهی نداد. الان شاه چون شهریاری کند، ورا مرد بدبخت یاری کند. تو را روزگار سگالیدم، به نوی کمندت مالیدم. بزودی یک دار سازم بلند، دو دستت ببندم به خمی کمند. بیاویزمت زان سزاوار دار، ببینی ز من تلخی روزگار. چو خسرو ز بهرام پاسخ شنید، رخش گشت همچون گلی شنبلید. بدانست کو دل ز تخت و کلاه، همه نگسلاند با آیین شاه. چنین داد پاسخ که ای ناسپاس، نگوید چنین مرد یزدان شناس. چو مهمان به خانه تو آید ز دور، تو دشنام سازی به هنگام سور. نه آیین شاهان بود زین نشان، نه آنی سوارانی گردن کشان. نه تازی چنین کرد و نه پارسی، اگر بشمری سال 100 بارسی. از این ننگ دارد خردمند مرد، تو گیردی در این ناسپاسی مگرد. چو مهمان تاواز فرخ دهد، بر این گونه برده پاسخ دهد. بترسم که روزی بد آمد پیش، که سرگشته رانی همه رای خویش. تو را چاره بر دست آن پادشاست، که زنده است جاوید و فرمان رواست. گنهگار یزدانی و ناسپاس، تن اندر نکوهش دل اندر هراس. مرا چون الان شاه خوانی همه، ز گوهر به یک سو نشانی همه. مگر ناسزاام به شاهنشهی، نه زیباست بر من کلاهی مهی. چو کسری نیا و چو هرمز پدر، کی را دانی از من سزاوارتر. ورا گفت بهرام کای بد نشان، به گفتار و کردار چون بیهوشان. نخستین ز مهمان کشادی سخن، سرشتت نبود داستانها کهن. تو را با سخنهای شاهان چه کار، نه فرزانه مردی نه جنگی سوار. الان شاه بودی کنون کهتری، هم از بنده بندگان کمتری. گنهگار بیبر تویی در جهان، نه شاهی نه زیبا سری از مهان. به شاهی مرا خواندند آفرین، نمانم که پی برنهی بر زمین. دیگر آن که گفتم که بد اختری، نزیبد تو را شاهی و مهتری. از آن گفتم ای ناسزاوار شاه، که هرگز مبادی تو در پیشگاه. که ایرانیان بر تو بر دشمنند، بکوشند و بیخت زبون برکنند. بدرند بر تن بر پوست و رگ، سپارند گشتت به یوز و به سگ. بدو گفت خسرو که ای بدکنش، چرا گشته ای تند و برتر منش. که آهوست بر مرد گفتار زشت، تو را اندر آغاز بود این سرشت. ز مغز تو بگذست روشن خرد، خنک نامور کو خرد پرورد. هر آن دیو کاید زمانش فراز، زبانش به گفتار گردد دراز. نخواهم که چون تو یکی پهلوان، به تیزی تبه گردد و ناتوان. سزد گر ز دل خشم بیرون کنی،
نجوشی و بر تیزی افسون کنی. ز دارنده دادگر یاد کن، خرد را بدین یاد بنیاد کن. یکی کوه داری به پیش اندرون، که گر بنگری برتر از بی ستون. گر از تو یکی شهریار آمدی، مغیلان بی بر به بار آمدی. تو را دل پر اندیشه مهتریست، ببینیم تا رای یزدان بچیست. ندانم کی آموخت این بدتنی، تو را با چنین کیش آهرمنی. هر آن کی سخن با تو گوید همه، به گفتار مرگی تو جوید همه. بگفت و فرود آمد از خنگ عاج، ز سر برگرفتان بهاگیر تاج. بنالید و سر سوی خورشید کرد، ز یزدان دلش پر ز امید کرد. چنین گفت که روشنی دادگر، درختی امید از تو آید ببر. تو دانی به پیشی من این بنده کیست، کز این ننگ بر تاج باید گریست. گر این پادشاهی ز تخمی کیان بخواهد شدن، تا نبندم میان پرستنده باشم به آتشکده. نخواهم خورش جز ز شیری دده، ندارم به گنج اندرون زر و سیم. بگاهی پرستیش بپوشم گلیم. وریدون که این پادشاهی مراست، پرستنده باشیم با داد و راست. تو پیروز گردان سپاهی مرا، به بنده مده تاج و گاهی مرا. اگر کام دل یابم این تاج و اسب، بیارم دوان پیش آذرگشسب. همین یاره و طوق و این گوشوار، همین جامه زر و گوهر نگار. همان نیز 10 بدره دیناری زرد، فشانم بر این گنبدی لاژورد. پرستندگان را درم 100,000، فرستم چو برگردم از کارزار. ز بهرامیان هر که گردد اسیر، به پیشی من آرد کسش دستگیر. پرستنده فرخ آتش کنم، دلی موبد و هیربد خش کنم. ز بیداد شهری که ویران شده است، گذرگاهی گوران و شیران شده است. بکوشم که آباد گردد ز نو، نمانم که ماند پر از خار و خو. بران نیز دینار چون 100,000، فرستم چو برگردم از کارزار. بگفتین و از خاک بر پای خواست، ستم دیده گوینده بود راست. ز جای نیایش بیامد چو گرد، به بهرام چوبینه آواز کرد. که ای دوزخی بنده دیو سر، خرد دور و دور از تو آیین و فر. ستمگاره دیویست با خشم و زور، کز این گونه چشمی تو را کرد کور. به جای خرد خشم و کین یافتی، ز دیوان همه آفرین یافتی. تو را خارسان شارسانی نمود،
یک دوزخی بوستان نمود. چراغی خرد پیش چشمت بیمرد، زی جان و دلت روشنایی ببرد. نبوده است جز جادوی پرفریب، کی اندر بلندی نمودت نشیب. به شاخ همه یازی امروز دست، که برگش بود زهر و بارش کبست. نجسته است هرگیز تباری تو این، نباشد بجوینده بر آفرین. تو را ایزد این برز و آیین نداد، نداری ز گرگین میلاد یاد. که خرچنگ را نیست پری عقاب، نپرد عقاب از بری آفتاب. ایا مردی بدبخت و بیدادگر، بنا بودنی بر گمان مبر. به یزدانی پاک و به تخت و کلاه، که گر من بیابم تو را بی سپاه. اگر برزنم بر تو بر بادی سرد، ندیدی مرا زنده اندر نبرد. سخنها شنیدیم چند درشت، به پیروزگر باز هشتیم پشت. اگر من سزاواری شاهی نیم، مبادا که در زیر دستی زیم. چون این داد بهرام پاسخش باز، که ای بی خرد ریمنی دیو ساز. پدر این جهانداری دین دوست مرد، که هرگیز نزد بر کسی بادی سرد. چون این مرد را ارج نشناختی، بخواری ز تخت اندر انداختی. پسی او جهاندار خواهی بودن، خردمند و بیدار خواهی بودن. تو ناپاکی و دشمنی ایزدی، نبینی زینی که دهیش جز بدی. گریدون که هرموز نبرداد بود، زمین و زمان زو به فریاد بود. تو فرزندی اویی نباشی سزا، به ایران و نیران شده پادشاه. تو را زندگانی نباید نه تخت، یکی دخمه بس که دوری ز بخت. همان کینی هرموز کنم خواستار، اگر کاندر ایران منم شهریار. کنون تازه کن بر من این داستان، که از راستان کیست هم داستان. که تو داغ بر چشم شاهان نهی، کسی کو نهد نیز فرمان دهی. از آن پس بیابی که شاهی مراست، ز خورشید تا پشت ماهی مراست. بدو گفت خسرو که هرگز مباد، که باشد به دردی پدر بنده شاد. نبشته چنین بود و بود آنچه بود، سخن بر سخن چند خواهی فزود. تو شاه همی سازی از خویشتن، که گر مرگت آید نیابی کفن. بر این اسب و برگستوان کسان، یکی خسروی بارزو نارسان. نه خان و نه مان و نه بوم و نژاد، یکی شهریاری میان پر ز باد. بدین لشکر و چیز و نام دروغ،
نگیری بری تخت شاهی فرو. زی تو پیش بودند کنداوران، جهانجوی با گرزهای گران. نجستند شاهی چو کهتر بودند، نه اندر خوری تخت و افسر بودند. همه هر زمان سرفرازی بخش، همه آب شرمت نه آید به چشم. زمانه به خشم آردد هر زمان، بجوشد همه بر بدت بد گمان. جهاندار شاهی زداد آفرید، اگر از هنر و از نژاد آفرید. بدان کس دهد کو سزاوارتر، خرددارتر هم به آزارتر. الان شاه ما را پدر کرده بود، که بر ما ز دام تو آزرده بود. کنون ایزدم داد شاهنشهی، بزرگی و تخت و کلاه مهی. پذیرفتم این از خدای جهان، شناسنده آشکار و نهان. به دستوری هرمز شهریار، که او داشت تاج از پدر یادگار. از آن موبدان موبد و بخردان، بزرگان و کارآزموده ردان. بدان دین که آورده بود از بهشت، خرد یافته پیر سر زرد و هیشت. که پیغام ایزد بلوه راست داد، پذیرفت و زان پس به گشتاسپ داد. هر آن کس که ما را نموده است رنج، دیگر آن که زو یافتستیم گنج. همه یکسر اندر پناه منند، اگر دشمن ار نیک خواه منند. همه بر زن و زاده بر پادشاه، نخوانیم کس را مگر پارسا. ز شهری که ویران شدن در جهان، به جایی که درویش باشد نهان. توانگر کنم مرد درویش را، پراکنده و مردمی خیش را. همه خارسانها کنم چون بهشت، پر از مردم و چار پایان و کیشت. نمانیم یک خوبی اندر نهان، به پاداش تازین جهان جهان. بیاییم و دل را ترازو کنیم، بسنجیم و نیرو به بازو کنیم. چو هرمز جهانداری با داد بود، زمین و زمانه بدو شاد بود. پسر بیگمان از پدر تخت یافت، کلاه و کمر یافت هم بخت یافت. توی پرگناه و فریبنده مرد، که جستی ز هرمز نخستین نبرد. نبود هیچ بد جز به فرمان تو، وگر تنبل و مکر و دستان تو. گریزید بخواهد من از کین شاه، کنم بر تو خورشید روشن سیاه. کنون تاج را در خوری کار کیست، چو من ناسزایم سزاوار کیست. بدو گفت بهرام که مرد گرد، سزا آن بود کز تو شاهی ببرد. چو از دخت بابک بزاد اردشیر، نه اشکانیان را بودان دار و گیر. نه چون اردشیر اردوان را بکشت، به نیرو شد و تختش آمد به مشت. کنون سال چون 500 برگذشت، سر و تاج ساسانیان سرد گشت. کنون تخت و دیهیم را روز ماست، سر و کار با بخت پیروز ماست. چو بینیم چهری تو و بختی تو، سپاه و کلاه تو و تختی تو. بیازیم بدین کار ساسانیان، چو آهیخته شیری که گردد ژیان. ز دفتر همان نامشان بسترم، سری تخت ساسان به پی بسپرم. بزرگی مرشکانیان را سزاست، اگر بشنوی مرد داننده راست. چونین پاسخ آورد خسرو بدوی، که ای بیهوده مرد پیکار جوی. اگر پادشاهی ز تخم کیان، بخواهد شدن تو کی زین میان. همه رازیان از بنه خود کیند، درویند و از مردمی برچیند. زیرای بود ناپاک دل ماهیار، کزو تیره شد تخم اسفندیار. همان از رای آمد سپاه اندکی،
که شد با سپاه سکندر یکی. میانها ببستند با رومیان، گرفتند ناگاه تخت کیان. نیامد جهان آفرین را پسند، از ایشان بدیشان رسید آن گزند. کلاه کیی بر سر اردشیر، نهاد آن زمان داوری دستگیر. به تاج کیان او سزاوار بود، که از تخم شاه جهاندار بود. کنون نام آن نامداران گذشت، سخن گفتنی ما همه باد گشت. کنون مهتری را سزاوار کیست، جهان جهان را جهاندار کیست. بدو گفت بهرام جنگی منم، که بیخ کیان را زبون برکنم. چنین گفت خسرو که آن داستان، که داننده یاد آرد از باستان. که هرگز بنادان و بیراه و خرد، سلیح بزرگی نباید سپرد. که چون باز خواهی نیاید به دست، که دارنده از چیز گشته است مست. چه گفت این خردمند شیرین سخن، که گر بیبنان را نشانی ببن. به فرجام کار آیدت رنج و درد، به گردی دری ناسپاسان مگرد. پدرمان بداندیشه زود ساز، نهان ز آشکارت ندانست باز. که مردی بزرگش بسی بود و خرد، سلیحی کیان بیبنان را سپرد. تو را کرد سالار گردن کشان، شدی مهتر در زمینی کشان. دلاور شدی تیز و برتر منیش، ز بدگوهر آمد تو را بدکنیش. بدان تخت سیمین و آن مهر شاه، سرت مست شد بازگشتی ز راه. کنون نام چوبینه بهرام گشت، همان تخت سیمین تو را دام گشت. بر آن تخت پرمایه خواهی شدن، سپهبد شدی شاه خواهی شدن. سخن زین نشان مردی دانا نگفت، برانم که با دیو گشتی تو جفت. بدو گفت بهرام که بدکنیش، نزیبد همه بر تو جز سرزنش. تو پیمان یزدان نداری نگاه، همه ناسزا جویی این پیشگاه. نهی داغ بر چشم شاه جهان، سخن زین نشان کی بود در نهان. همه دوستان بر تو بر دشمنند، به گفتار با تو به دل با منند. بدین کار خاقان مرا یاور است، همان کاندر ایران و چین لشکر است. که با داد و مهریم و با تیغ و دست، ز دشمن نیاید به ما بر شکست. بزرگان من از پارس آرم برای، نمانم کزین پس بود نام کی. برافرازم اندر جهان داد را، کنم تازه آیین میلاد را. من از تخمه نامور آرشم، چو جنگ آورم آتشی سرکشم. نبیره جهانجوی گرگین منم، همان آتشی تیز برزین منم. بر ایران بران رای بود سا و شاه، که نه تخت ماند نه مهر و کلاه. کند بر زمین راست آتش کده، نه نوروز ماند نه جشنی سده. همه بنده بودند ایرانیان،
بر این بوم تا من ببستم میان. تو خود کامه را گر ندانی شمار، برو 400 بار بشمر 1000. ز پیلان جنگی 1200 که گفتی که بر راه بر جای نیست. هزیمت گرفت آن سپاه بزرگ، من از پس خروشان چو شیری سترگ. چنان دان که کس به هنر در جهان، به خیره نجوید نشستی مهان. همه بوی تاج آید از مغفرم، همه تخت عاج آید از خنجرم. اگر با تو یک پشه کین آورد، ز تختت بروی زمین آورد. بدو گفت خسرو که ای شوم پی، چرا یاد گرگین نکردی برای. که اندر جهان یاد تختش نبود، بزرگی و اورنگ و بختش نبود. ندانست کس نام تو در جهان، فرومایه بودی تو اندر نهان. بیامد گران مایه مهران ستاد، به شاهی زمانه نشانی تو داد. ز خاکی سیاهت چنان برکشید، شد آن روز بر چشم تو ناپدید. تو را داد گنج و سلیح و سپاه، درفشی تهمتن درفشان چو ماه. نبود خواستی یزدان که ایران زمین، به ویرانی آرند گردان چین. تو را بود در جنگشان یارمند، کلاهت برآمد به ابری بلند. چو دارنده چرخ گردان بخواست، که آن پادشاه را بود کار راست. هنر زان همی خویشتن را نهی، که هرگز مبادت مهی و بهی. گر این پادشاهی ز تخمی کیان، بخواهد شدن تو چی بندی میان. چو اسکندر باید اندر جهان، که تیره کند بخت شاهنشهان. تو با چهره دیو و با رنگ خاک، مبادی بگیتی جز اندر مغاک. ز بیراهی و کار کردی تو بود، که شد روز بر شاه ایران کبود. نبشتی همه نام من بر درم، ز گیتی مرا خواستی کرد کم. بدی را تو اندر جهان مایه ای، هم از بیرهان برترین پایه ای. هر آن خون که شد در جهان ریخته، تو باشی بدان یک سر آویخته. نیابی شبی تیره آن را به خواب، که جویی همه روز در آفتاب. ایا مرد بدبخت بیدادگر، همه روزگارت به کژی مبر. ز خشنودی ایزد اندیشه کن، خردمندی و راستی پیشه کن. که این بر من و تو همی بگذرد، زمانه دمی ما همی بشمرد. کی گوید که کژی به از راستی، چرا دل به کژی بیاراستی. چو فرمان کنی هرچی خواهی تو راست، یکی بهره از این پادشاهی تو راست. بدین گیتی اندر بوی شادمان، تن آسان و دور از بدی بدگمان. وگر بگذری زین سرای سپنج، گهی بازگشتن نباشی برنج. نشاید که از این کم کنم ارفزون، که زردشت گوید
بزند اندرون، که هر کس که برگردد از دین پاک، ز یزدان ندارد به دل ترس و باک. به سال همه بایدش داد پند، چو پندت نباشد ورا سودمند. ببایدش کشتن به فرمان شاه، فکندن تنی پرگناهش برا. چو بر شاه گیتی بود بدگمان، ببایدش کشتن همان در زمان. بریزند هم بیگمان خونی تو، همین جوید این بخت وارونی تو. کنون زندگانیت ناخوش بود، وگر بگذری جایت آتش بود. وگر دیر مانی بر این هم نشان، سر از شاه و از داد یزدان کشان. پشیمانی آید زین کار خویش، ز گفتار ناخوب و کردار خویش. تو بیماری و پند داروی توست، بکوشم همی تا شوی تندرست. وگر چیره شد بر دلت کام و ریشک، سخن گو تا دیگر آرم پزشک. پزشکی تو پند از تو دارو خرد، مگر آز تاج از دلت بسترد. به پیروزی اندر چنین کش شدی، ز اندیشه گنج سرکش شدی. شنیدی که ضحاک شد ناسپاس، ز دیو و ز جادو جهان پر هراس. چو زو شد دلی مهتران پر ز درد، فریدون فرخنده با او چه کرد؟ سپاهت همان بندگانی منند، به دل زنده و مرده آنی منند. ز تو لختک روشنی یافتند، بدین سان سر از داد برتافتند. چو من گنج خویش آشکارا کنم، دلی جنگیان پرمدارا کنم. چو پیروز گشتی تو بر ساو شاه، بر آن برنهادند یکصد سپاه. که هرگز نبینند از آن پس شکست، چو از خاسته سیر گشتند و مست. نباید که بر دست من بر هلاک، شوند این دلیران بی ترس و باک. نخواهم که جنگی سپاهی گران، همان نامداران و کنداوران. شود تا شود بوم ایران تهی، شکست اندر آید به تختی مهی. کی بود شاه هنگام آرش بگوی، سر آید مگر بر من این جستجوی. چنین گفت بهرام، آنگاه شاه منوچهر بود با سپاه و کلاه. بدو گفت خسرو که ای بدنهان، چو دانی که او بود شاه جهان، ندانی که آرش ورا بنده بود، به فرمان و رایش سرافکنده بود. دیگر همچو کیخسروی کینه جوی، که چون رستم بود شاگرد اوی. توانیست رستم جهان را گرفت، همایین تختی کیان را گرفت. همایین شاهان نگه داشتی، یک چشم بر تخت نگماشتی. بدو گفت بهرام از راه داد، تو از تخم ساسانی ای بدنژاد. که ساسان شوبان و شوبان زاده بود، نه بابک شوبانی بدو داده بود. بدو گفت خسرو که ای بدکنیش، نه از تخم ساسان شدی پرمنیش. دروغ است گفتار تو سر به سر، سخن گفتن کژ نباشد هنر. تو از بیبنان بودی و بدکنان، نه از تخم ساسان رسیدی بنان. بدو گفت بهرام
اندر جهان شبانی ساسان نگردد نهان. ورا گفت خسرو چو دارا بمرد، نه تاج بزرگی به ساسان سپرد. اگر بخت گم شد کجا شد نژاد، نیاید ز گفتار بیداد داد. بدین خوش و این رای و این فرهی، بجویی همه تخت شاهنشهی. بگفت و بخندید و برگشت از اوی، سوی لشکر خویش بنهاد روی. ز خاقانیان آن سه ترکی سترگ، که ارغنده بودند برسان گرگ. کجا گفته بودند بهرام را، که ما روز جنگ از پی نام را. اگر مرده گر زنده بالای شاه، به نزد تو آریم پیش سپاه. از ایشان سواره که ناپاک بود، دلاور بود و تند و بیباک بود. همه راند پرخاش جوی و دژم، کمند به بازو در آن 60 خم. چون نزدیکتر گشت با خنگ آج، همه بود یازان و پرمایه تاج. بینداخت آن تاب داده کمند، سر تاج شاه اندر آمد به بند. یکی تیغ گستهم زد بر کمند، سر شاه را زان نیامد گزند. بزودی کمان را بزه کرد گرد، به تیر از هوا روشنایی ببرد. بدان ترک بدساز بهرام گفت، که جز خاک تیره مبادت نهفت. کی گفتد که با شاه جنگ آزمای، ندیدی مرا پیش او بر به پای. پس آمد به لشکرگهی خویش باز، روانش پر از درد و تن پرگداز. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.